سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز اومدیم بریم دو تا از خونه‌های قدیمی شیراز رو ببینیم. یکی مربوط به دوره پهلوی است و یکی هم مربوط به دوره قاجار. اولین خونه عمارت شاپوری تو خیابون انوری. بریم اینجا رو ببینیم با هم دیگه، بعدم بریم اون یکی رو ببینیم. با من تا آخر ویدیو همراه باشید. خیابون انوری هست، یکی از خیابون‌های قدیمی شیراز. این هم که فست فود 110. اینجا هم عمارت شاپوری. بریم با هم دیگه داخل یه چرخی بزنیم و اینجا رو بهتون نشون بدم. خب این عمارت همونجور که گفتم مربوط به دوره پهلوی است. اوایل دوره پهلوی سال 1310 تا 1315 ساخته شده اینجا توسط یکی از معمارای معروف شیرازی به نام ابوالقاسم مهندسی. صاحب این عمارت هم عبدالصاحب شاپوری بوده که تا سال 1370 تقریبا اوایل دهه 70 اینجا زندگی میکردن و بعد رها میشه و سال 1378 توسط میراث فرهنگی خریداری میشه این بنا. بعد از اون هم مرمت میشه و تبدیل میشه به رستوران و کافه. خصوصیت این عمارت هم که تفاوتی ایجاد کرده نسبت به عمارت‌های قبل از خودش، یعنی دوره قاجار، استفاده از بالکن توی این عمارت هست و ستون‌هایی که دور تا دور بالکن استفاده شده. ورودی ساختمون هم در ضلع شمالی هست و روبروی ساختمون نیست و راه پله‌ای که وسط ساختمون قرار گرفته برای دسترسی به اتاق‌ها. خب بچه‌ها بریم داخل عمارت رو هم ببینیم با هم دیگه، ببینیم چه جوریه. خب اومدم داخل. اول یه نقاشی از آقای شاپوری اینجا گذاشتن و این هم معمار اینجا ابوالقاسم مهندسی. هم دوتا کاشیکاری از سربازای هخامنشی. و این هم خودم.
خب دوستان بریم سمت سرای قجریه، امارات شاپوری هم گرفتیم ویدیوش رو، بریم اونجا هم با هم دیگه ببینیم. این خونه سنتی قدیمی هم خونه قجریه یا اون سرای قجریه توی خیابون طالقانی هست، توی یکی از کوچه‌های خیابون طالقانی هست. بریم اینجا رو هم با هم دیگه ببینیم. این خونه هم مربوط به دوره قاجار هست. تو زلزله سال 1261 تخریب شده قسمتی از اون، ولی سال 1280 توسط یکی از معمارای شیرازی مرمت شده و سال 1396 هم بازسازی شده و تبدیل شده به رستوران. یه رستوران سنتی فضای فوق‌العاده‌ای درست کردن که یکم اون حال و هوای قدیمی رو بشه درش احساس کرد و بیاید لذت ببرید. تفاوت پنجره‌های امارات شاپوری با این امارت رو قشنگ متوجه میشید که توی دو دوره مختلف ساخته شده و کلاً توی این بنا که دوره قاجار هست، مربوط به دوره قاجار هست، از شیشه‌های رنگی و این پنجره هم که بهش ارسی میگن و کشویی رو به بالا باز میشده همونجور که میبینید. ولی توی دوره قاجار کلاً دیگه از شیشه‌های رنگی خیلی کمتر استفاده میشده و کلاً این سبک دیگه منسوخ شد. بچه من یادم رفت امارات شاپوری بودم، یه چیزی رو بهتون میگم. چند شب پیش نمایش شب امارات رو گرفته بودم، فیلمش رو، و دیدید از من توی ویدیو گفتم اونم نشون بدم بهتون تا ببینید و لذت ببرید. و امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. یادتون نره که ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید و اگر کانال رو هم سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید. دمتون گرم و تا ویدیو بعدی فعلا.